तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू या जान मेरी मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजों लगदा دیگه همه ی عمرت تو حسرت دیدن نبات میمونی، همون جور که تو حسرت اسمیر بودی. همه ی زندگیت حسرت میخوری، فقط حسرت میخوری. مامان اینطوری نکنی مادر جون، حالتون بد میشه مادر جون. برو ببر پسرم. مادر جون خودتون رو کنترل کنید. مادر جون بس کنید. مادر جون حالتون خراب میشه. پدر جون چای. ممنون نیلا. زویا. بله منم. چرا اینقدر تعجب کردین؟ همینو میخواستین دیگه، که من بیام اتاق طبقه بالایی تا بتونین نوتون رو همیشه ببینین. واسه همین اومدم اینجا. دیگه نگران نباشین پدر جون، من دیگه هیچ جا نمیرم. با هیچ کس ازدواج نمی کنم. ولی فقط یه خواهش ازتون دارم، این که شما به فکر ازدواج من و داداش شاهنواز نباشید. اون واسه من مثل برادر بزرگتره. بذارین همینجوری بمونه لطفاً. من میدونم من خیلی بهت بد کردم، خیلی بهت ظلم کردم. خودم بهت گفتم که از زندگی شاهرخ برو، ولی امروز ازت عذرخواهی میکنم. لطفاً زویا برگرد تو زندگی شاهرخ. اون بدون تو نمیتونه زندگی کنه. برگرد تو زندگی پسرم زویا لطفاً. خاله لطفاً با عذرخواهی کردن منو شرمنده نکنین. من از شما یا هیچ کس دیگه هیچ گله‌ای ندارم. پس چرا قبول نمی کنی ازدواج کنی؟ نکنه به خاطر سباست؟ نه اینطوری نیست. قسمت من این نیست که با پسرتون باشم. اصلا کسی تو سرنوشت من نوشته نشده. زویا دخترم، آقا نعمت قبول کرده با شاهرخ ازدواج کنی. نگفتم بهت عصبانیت آقا نعمت موقتی. زویا دخترم، من خیلی خوشحالم، واقعا خوشحالم. خدا رو 1000 بار شکر. تو حالا دیگه نه بیوه موندی، نه اینکه زن دوم شاهنواز شدی. چی شده دخترم؟ شماها
یه چیزی رو نمیدونی. چی رو نمیدونی؟ شاهرخ الان زن داره. شاهرخ خانواده زویا قبول کردن. راست میگی مامان؟ خودم پشت تلفن شنیدم. خانواده‌اش راضی نبودن. شاید برای همین قبولت نکرد. الان دیگه راضی شدن. آره، یعنی الان شاهرخ و زویا ازدواج میکنن. زویام برمیگرده اینجا، منم از دست این خلاص میشم. آره ممنونم خدایا، خیلی ممنونم. راهش همینه زویا. این غیر ممکنه مامان. شما میخواین من از همه پنهان کنم که شاهرخ متأهله؟ از بابام اینو مخفی کنم؟ دخترم چاره جز این نیست. به این بدبختی همه چی درست شده. اگه اینو بگیم که همه چی به هم میریزه. حقیقت چیزی رو به هم نمیریزه. مخفی کاری خرابش میکنه. همه مثل تو فکر نمی کنن. اینجا اصلا کسی به خودش زحمت فکر کردن نمیده. اگه ازدواج اول شاهرخو بشنون همشون پا پس میکشن. هر چی که میخواد بشه. من نمیتونم سکوت کنم. برای چی به من چیزی نگفتین؟ چرا از اولش نگفتین که اون شاهرخ متأهله؟ کسی چیزی رو ازت مخفی نکرد نعمت. این موضوع منم امروز فهمیدم. آقا نعمت، حالا میخوای چیکار کنی؟ میخوای با آدم متأهل ازدواج کنی؟ این ازدواج دیگه کلاً منتفیه. بهش زنگ بزنین جواب رد بدین. آقا نعمت، اون پسر خیلی خوبیه. ازدواج اولش اگه میخواد با یه آدم متأهل ازدواج کنه مگه شاهنواز چشه؟ حداقل مراقب پسر برادرش که هست. بعدشم من چطوری عروس و نوامو بدم دست یه آدمی که خودش زن داره؟ فردا که بچه دار بشه مراقب بچه های خودشه یا مراقب سمیره؟ ها؟ این ازدواج به هیچ وجه امکان نداره. ای بابا، نمیتونم بگم که چقدر خوشحالم. حالا ببینید چقدر خوش میگذره. خیلی کیف میده. خیلی خوش میگذرونیم باشمه. ممنونم. بیاین بچرخیم. کیف میده. آره تو نمیدونی که من امروز چقدر خوشحالم. شاهرخ، لطفاً زویا هیچی الان نگو. بذار امروز من بگم. خیلی باید با حرف بزنم. جواب ردت انگار زندگی رو بهم حروم کرد. الان حس آدمی دارم که رو به مرگ بود و با تنفس مصنوعی زندگیش برگشته. نمیتونم باور کنم. مگه ممکنه؟
شاهرخ، ما نمیتونیم ازدواج کنیم. منظورت چیه زویا؟ لطفاً اینطوری نگو. من خیلی اذیت میشم. من میدونم که خانوادت خیلی بهت فشار میارن، ولی الان قبول کردن دیگه. اونا اولش راضی بودن، الان نیستن. آخه چرا؟ چون که الان فهمیدن که تو ازدواج کردی. मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी, मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी, तू की जाने प्यार मैं करा इंतजार तेरा, तू दिल तू यो जान। सबा तेनू समझा कि सबा सबा تو اینجا چی کار داری؟ این موقع شب چی کار داری؟ از اینجا برو، از اینجا برو. آروم، من فقط میخوام باهات حرف بزنم. چه حرفی؟ زود بگو دیگه، چه حرفی؟ سبا همونجا وایسا حرفتو بزن. تو میدونی داری چی کار میکنی؟ من چی کار کردم؟ دارم از ازدواج خودم و زویا حرف میزنم. آره اینو که خودم هم میدونم. چه لزومی داشت این موقع شب بیای اینجا؟ سبا همونجا وایسا. تو زن منی، بعد داری بهم میگی که با زویا ازدواج کنم؟ بله میگم، برای اینکه زویام یه شوهر پیدا میکنه، تو هم یه زن. تو چی کار میکنی؟ باید چی کار کنم؟ تلویزیون میبینم، با زویا حرف میزنم، با سمیر بازی میکنم، بهم خوش میگذره. برای همین تو ازدواج کن. یعنی تو داری بهم اجازه میدی که با زویا ازدواج کنم؟ فکر کن. بابا چقدر فکر کنم؟ فکر کردم دیگه. میخوای برات بنویسم؟ ازدواج کن، من مشکلی ندارم. حالا برو دیگه، میخوام بخوابم. باشه بخواب. عجب آدمیه، خوابمو به هم ریخت. برو پسرم، خدا پشت و پناهت.
اگه قبول کردن عقدش کن و با خودت بیارش. بدون شما؟ منتظر من نباش، من همینجا منتظر میمونم. منم. برم صبا. خداحافظ. خداحافظ. خداحافظ پسرم. سبا چی شده دخترم؟ هیچی، چیزی نیست. بریم تو. من میدونم دلیل جواب منفی شما ازدواج اول منه. میگه حقیقت نداره؟ بله حقیقته، ولی نصف حقیقته. من میخوام که یه بار همه ی حرفامو بشنوید. بعدش هر تصمیمی که گرفتید قبول دارم. باشه بگو چی میخوای بگی؟ راستش سبا که زن اولمه، دختر دایی منه. ازدواج باهاش یه برنامه بود. سبا از لحاظ روحی خیلی مشکل داره. به خاطر اینکه نجاتش بدم باهاش ازدواج کردم. راستش سبا مردا رو که میبینه میترسه. اگر فکر میکنید که بعد ازدواج زویا باید همسر اولم رو تحمل کنه یا خودشو با شرایط وفق بده، اصلا اینطوری نیست. بهتون اطمینان میدم که بین من و سبا هیچی نیست. من به زویا همه ی حقوق همسر شدن رو میدم. شما هیچ وقت از من گله و شکایتی نخواهید داشت. بهتون قول میدم. ببین شاهرخ، من یه چیزی رو رک و راست بهت بگم. من میخواستم زویا رو برای پسرم شاهنواز بگیرم، ولی پدر و مادر زویا قبول نکردن که اون زن دوم بشه. واسه همین ازدواج با تو رو ترجیح دادن. حالا اگه تو سرنوشتش این باشه که زن دوم بشه، کسی از شاهنواز بهتر نیست. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بزرگ کردن بچه و بقیه خیلی کار سختیه. تو خیلی مراقب عروس و نوه من بودی، ولی الان دیگه نیازی نیست مراقبشون باشی، چون پسر من شاهنواز ازشون مراقبت میکنه. به نظرم باید یه بار نظر زویا رو بپرسیم. برای چی از زویا بپرسیم؟ برای تصمیم گیری در مورد زندگی زویا بزرگترش هنوز هستم. آقا نعمت، زویا بچه نیست، تازه مادر یه بچه است. نمیتونیم بدون اینکه از خودش بپرسیم برای زندگیش تصمیم بگیریم. باشه، ازش بپرسید. یه چیزی رو بهش بگید. اگر برخلاف نظر من هر تصمیمی بگیره و بخواد با شاهرخ ازدواج کنه، نوه من پیش خودم میمونه، نمیتونه باهاش بره. بعدش هر تصمیمی دلش بخواد میتونه بگیره. ولی من اینو قبول ندارم. چطور این فکرت به ذهنتون رسیده که من زویا رو از سمیر جدا میکنم، از اینجا میبرم؟ چطور میتونم یه مادر از بچهش جدا کنم؟ اونم سمیر که برام مثل بچه اولمه.
کسی که چشماشو تو بغل من باز کرد، کسی که صدای گریه هاش هنوزم اذیتم میکنه. نه آقا نعمت، من فقط زویا رو نمیخوام، من با زویا سمیر رو هم میخوام. زندگی من بدون هر دوشون ناقصه. باشه، اگه نمیخواین ازدواج کنیم خب نمی کنیم، ولی لطفاً دیگه حرفی از جدا کردن سمیر و زویا نزنید. اون الانم پدر بالا سرش نیست، مادرشو هم ازش نگیرید. این آخرین خواهش من از شماست. وایسا شاهرخ. اگه من اشتباهی کردم ازتون عذر میخوام. برای سمیر من پدری بهتر از تو نمیتونه باشه. اونقدر که تو مراقبشی پسرم شاهنوازم نمیتونه باشه. این همه عشقی که تو بهش داری هیچ کس نمیتونه داشته باشه. من خیلی دیر تو رو شناختمت. داری گریه میکنی؟ نه اصلا. میدونم داری گریه میکنی. شاهرخ، من نمیخوام اذیتت کنم، ولی این حقیقته. نمیتونم ازمیر رو فراموش کنم. اینم میدونم. ازمیر هم عشقم بود هم شوهرم. این حس و حال همیشه با منه. میتونم درک کنم چه حسی داری. آدمی که عاشقه میتونه عشق بقیه رو درک کنه. من نیومدم که ازمیر رو از زندگی دور کنم زویا. همچین چیزی نمیخوام. من فقط میخوام یه جای کوچولو برای خودم بسازم، یه شریکی بشم که بتونی باهاش خوشی ها و غم تو تقسیم کنی. مجبور نشی هیچ غم یا تنهایی تحمل کنی. زویا، تو همه مشکلاتت من همیشه باهاتم. فقط همینا رو ازت میخوام. من نتونستم پشتیبانت باشم زویا. میخوام همراهت باشم. ممنونم. بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شد داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن.
مثل اینکه خیلی ناراحتی با زویا ازدواج نکردی. اگه خیلی ناراحت میشی میتونم از اتاق برم بیرون تا برای خودت راحت عزاداری بکنی. نایلا لطفاً چرت و پرت نگو. همه حرفای من چرت و پرته، ولی چیزی که حقیقته رو میام به همه میگم. چه حقیقتی؟ همین که مشکل از من نیست و از توه و تو نمیتونی پدرشی. نه نایلا، این حقیقت نیست. من به پدر جون دروغ گفتم. میدونی حقیقت چیه؟ باشه ولش کن. حقیقت چیه؟ بگو منم بفهمم حقیقت چیه، بهم بگو. حقیقت خیلی تلخه، نمیتونی بشنویش. ولش کن. نه بهم بگو چه حقیقتیه که داری ازم مخفیش میکنی ها؟ میخوای حقیقت رو بشنوی؟ چیه؟ حقیقت اینه که تو هیچ وقت نمیتونی مادر بشی. برای اینکه مشکل از من نیست، مشکل از توه نایلا خانم، از توه. میدونی برای چی به پدر جون دروغ گفته بودم؟ برای این بهش دروغ گفتم که یه وقت برام زن دوم نگیره. برای این دروغ گفتم که رو سرت هوا نیاد نایلا. بعد تو متاسفم، واقعا برات متاسفم. نایلا خانم، زن و شوهر لباس همدیگه، عیب همدیگه، کمبودای همدیگه رو از دنیا مخفی میکنن. نایلا میدونی چرا این کارا رو کردم؟ برای اینکه هیچ کس آتو دستش نیاد بهت متلک بگه. داشتم با پدرم میرفتم پیش پیر صاحب که مثلا درمانم کنه. دروغ گفتم، پدرم رو فریب دادم. به خاطر کی؟ برای کی؟ فقط برای تو، فقط به خاطر تو. بعد تو میخواستی جلوی دنیا منو مضحکه کنی. آره متاسفم، واقعا متاسفم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. این سرویس مادر بزرگ ازمیره. اون بهم داده بود که به زن ازمیر بدم. خیلی ازمیر رو دوست داشت. اینو چقدر خوب نگهش داشتین. معلوم نیست زویا قدرشو بدونه یا نه. زویا برای چی سرویس ما رو ننداخته؟ چرا سرویس خودش رو انداخته؟ به به، برگ خودتونم نمیارین که چی کار کردین؟ خجالتم نمیکشن اینو میپرسن. زن و شوهر لباس همدیگه نایلا خانم، عیب همدیگه، کمبودای همدیگه رو از دنیا مخفی میکنن. بعد تو میخواستی جلوی دنیا منو مضحکه کنی؟ نایلا تو هنوزم اینجا نشستی؟ دخترم عجله کن دیگه، باید بریم عقد. چی شده؟ برای چی گریه میکنی دخترم؟ چی شده؟ ها؟ باشه این طلا رو تو میخوای؟ ندم به زویا؟
دختر جون، بدینش به زویا. این حق اونه. من نمیخوامش، هیچی نمیخوام. نمیفهمم برای چی اینقدر گریه میکنی. حالت خوبه؟ هیچی خوب نیست مادر جون، همه چی به هم ریخته. باشه منو ببین. آفرین، گریه نکن دختر گلم. نکنه با شاهنواز دعوات شده ها؟ من خیلی گناهکارم. اون به خاطر من به همه دروغ گفته، با همه جنگیده. من بعد چی کار کردم؟ خدا جون. دخترم گوش کن ببین چی میگم. تو متوجه اشتباهت شدی؟ همین بسه. حالا ازش عذرخواهی کن باشه؟ اون منو نمیبخشه. چرا نبخشه ها؟ مگه بچه است؟ وقتی یه زن متوجه اشتباهش بشه، شوهر باید دیوونه باشه که اونو نبخشه یا چشم‌پوشی نکنه. مگه شاهنواز من اینطوریه؟ باشه پاشو بس. اونقدر گریه و زاری نکن. لباستو مرتب کن. زودی حاضر شو بیا پایین. پاشو دخترم. آفرین. بس گریه نکن دیگه، گریه نکن. بس پاشو. من دارم میرم پایین، تو هم زودی بیا باشه؟ زویا ببین دخترم، این سرویسو مادر بزرگ ازمیر برای زن ازمیر گذاشته بود. امانت تا به دستت برسه خیلی دیر شد دخترم. خوش باشی، همیشه خوش باشی. خدای متعال همه اون خوشی ها رو بهت بده که ازمیر من میخواست بهت بده. زنده باشی، خوشبخت باشی، همیشه خوشبخت باشی. منو ببخش زویا. معلوم نیست چرا رو دنده لجبات افتاده بودم. من حس میکنم که من خوشبختی تو ازمیر رو چشم زدم. این چه حرفیه میزنی زن داداش؟ جدایی من و ازمیر سرنوشتم بوده. ای بابا دخترا، برای چه اینقدر گریه زاری میکنید؟ نایلا دخترم پاشو برو ببین مهمونا چیزی لازم ندارن. چشم. मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी। मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी। तू की जाने प्यार मेरा मैं करां इंतज़ार तेरा। तू दिल तू यो जान मेरी मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी। समझिया समझिया दिल दिया गलियां समझिया मेरिया बाबा। आजा तेरिया खुशबुआ लब दिया मेरिया सावा। तेरे बिना
بعد این همه مدت بالاخره دیدم شاهرخ چقدر خوشحاله. دلم برای یه لبخندش لک زده بود. خیلی ازت ممنونم زویا. تو شاهرخ شاد و شنگولمو به هم برگردوندی. من این لطف تو هیچ وقت فراموش نمی‌کنم. من هیچ لطفی به کسی نکردم خاله. اونی که خودش دستش خالیه چی میتونه به بقیه بده؟ زویا زویا کجا رفته بودی؟ دلم برای تنگ شده بود. منم دلم برای تنگ شده. به عمه دارید میبینید؟ این چقدر خوشگل شده. ماشاءالله. خدا همیشه همینطوری خوش و سلامت نگهش داره. زویا پسرت کجاست؟ اینهاش اومد. حالت چطوره صبا؟ زویا من بچه تو میخوام، لطفاً. سمیر رو بده من. سلام عزیزم. وای چقدر خوشگله، چقدر دلم برای تنگ شده بود. برای چی اینقدر ازم دور شده بودی؟ زویا الان که دیگه از پیشم نمیری نه؟ اون فامیل دوباره نمیاد دنبالت که نه؟ زویا دیگه جایی نمیره، همینجا خونشه. ما هم فامیلاشیم، دیگه جرأت داره جایی بره؟ باشه تو دیگه پیشمون میمونی، تو هم همینطور. ممنونم زویا. برای چی؟ برای اینکه منظره ها رو برام قشنگ کردی. من باید از تو تشکر کنم که صبح به این قشنگی و به هم هدیه دادی. باشه ببین، از امروز به بعد اینقدر رسمی حرف نمیزنیم. نه تشکر نه عذرخواهی. قشنگترین چیز تو رابطه یه زن و شوهر بی‌تعارف بودنشونه. اینطوری نگام نکن، میدونم صبح زود خیلی خوش دیپم. میای بریم داخل؟ سمیر بیدار بشه با گریه ها شهر رو میذاره رو سرش. باشه چیه مگه؟ بذارم یه شهر رو بذاره رو سرش. بچه یه همین شهر دیگه. میخوام ببینم کی به پسرم چیزی میگه. تو کی جانے پیار میرا میں کرا انتظار تیرا. دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.